امشب در 24 موج جدید تحریم‌های حقوق بشری اتحادیه اروپا، آمریکا و بریتانیا علیه جمهوری اسلامی به دلیل سرکوب معترضان. وزیر خارجه بریتانیا گفته حکومت ایران مسئول سرکوب وحشیانه مردم و گسترش خونریزی در جهانه. خمپاره و مهمات ایرانی در جنگ اوکراین. وال استریت ژورنال گفته تهران در 6 ماه گذشته بیش از 1 میلیون گلوله از راه دریای خزر به روسیه فرستاده. حمله به مواضع حزب الله در بلندی‌های جولان. گمانه‌زنی‌ها درباره احتمال برنامه‌ریزی اسرائیل برای یک جنگ پیشگیرانه در منطقه. و فوت یک زن به دنبال درگیری بر سر حجاب. ایست قلبی شهروند 59 ساله در کرمان در پی تذکر نیروهای بسیج. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. آمریکا، اتحادیه اروپا و بریتانیا در اقدامی هماهنگ تحریم‌های جدیدی علیه سپاه پاسداران و شماری از مقامات جمهوری اسلامی بس کردند. وزارت خارجه بریتانیا گفته این تحریم‌ها به دلیل سرکوب معترضان و نقض حقوق بشر بوده. این دور از تحریم‌های آمریکا و بریتانیا 6 فرمانده سپاه همراه با فرمانده یگان امداد نیروی انتظامی تهران و دبیر شورای عالی فضای مجازی رو هدف قرار گرفته. اتحادیه اروپا هم اعلام کرده شرکت مخابراتی آریانتل نمایندگان مجلس شورای اسلامی، اعضای سپاه پاسداران و بنیاد تعاون رو به لیست فهرست تحریم‌ها اضافه کرده. همزمان جیمز کلورلی وزیر خارجه بریتانیا در بیانیه‌ای برای اعلام تحریم‌های تازه گفته رژیم ایران مسئول سرکوب وحشیانه مردم و اشاعه خونریزی به جهانه. اتحادیه اروپا هم در بیانیه‌اش از جمهوری اسلامی خواسته هر گونه سرکوب و خشونت علیه معترضان رو متوقف کنه. علیرضا آخوندی عضو پارلمان سوئد از استکهلم با ماست. آقای آخوندی، چه اتفاقی افتاد که اتحادیه اروپا، بریتانیا و ایالات متحده این چنین هماهنگ این تحریم‌ها رو وضع کردند؟ سلام آقای فراتال، وقت همگی بخیر. من خیلی خوشحالم که امروز با کمک همدیگه تونستیم یه فشار واقعا سنگین رو به جمهوری اسلامی بتونیم بیاریم. این نتیجه همه زحمات همه انسان‌های شجاع داخل ایران و خارج ایران که همکاری با هم کردن، دست همدیگر رو گرفتن و ما رو تونستن به این مقصد برسونن. شد ولی آقای آخوندی، سوال من این بود که چطوری این هماهنگی صورت گرفت؟ خب کشورها با هم صحبت میکنن و خیلی زحمات پشت خیلی مذاکرات انجام میشه و این نتیجه کار میاد بیرون که همه رو خوشحال میکنه امروز که ما تونستیم تا اینجا بتونیم برسونیم این قضیه رو. تقریبا فکر نمی کنم کسی از مقامات بلندپایه سپاه باشه که در یکی از تحریم ها نباشه، حالا اتحادیه اروپا باشه، بریتانیا یا ایالات متحده آمریکا، ولی در مورد اتحادیه اروپا و بریتانیا هنوز در مورد تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران به نظر میاد که یک مقاومت‌های وجود داره. به نظرتون کجاست مشکل کار؟ ببین خیلی قدم‌ها اتفاق افتاده. از روز اول که نگاه کنیم تو استراسبورگ قطعنامه خیلی سنگین پارلمان اروپا انجام داد. 20 فوریه تحریم‌های سنگین اومد که زیاد به چشم نیامد ولی تحریم‌های خیلی سنگینی بود. 16 مارس یه قطعنامه جدید اومد. 20 مارس تحریم‌های جدید اومد و الان یه پاکیج شماره 7 اومد که چشم گرفته به اکونومیک اینفراستراکچر جمهوری اسلامی که جمهوری اسلامی از این طریق بتونه ضعیف بشه و اینا همه این قدمایی که میریم تو این 4 ماهی که همه واقعا زحمت کشیدیم که این راهو به هدف برسونیم، نتیجه هاش باعث میشه که کم کم بتونیم قدم‌های دیگری بتونیم برداریم که این پول شیوعی که از طریق مثلا از طریق دبی، از طریق ترکیه، از طریق عراق و کشورهای دیگه جمهوری اسلامی انجام میده جلوگیری اونها رو بکنیم. این قدم رو با عنوان سانکشن کامپلاینس یه چیز خیلی مهمیه که ما خیلی خواهیم تلاش کرد که بتونیم این سانکشن کامپلاینس رو واقعا به نتیجه برسونیم که دیگه نتونن دور بزنن سانکشن هایی که میاد و واقعا رژیم ضعیف بشه که مردم بتونن به انقلابشون برسن. تا بحث سپاه پاسداران هست اینم حتما بعد ازتون بپرسم آقای آخوندی. به همین تازگی مارک دوبویتس از FTD توییتی زده بود در مورد اینکه با
اسرائیلی‌ها در جریان سفر شاهزاده رضا پهلوی صحبتی کرده در مورد رویگرداندن بعضی از اعضای بلندپایه سپاه پاسداران برای تغییرات اساسی در جمهوری اسلامی که شما باش به شدت مخالفت کردید. چه است مخالفت شما؟ من خطفا خیلی خوشحال شدم آقای پهلوی رفت اسرائیل. از نظر استراتژیک به نظر من کار خیلی درستی بود که ایشون این سفر رو کردن. من خودم هم اسرائیل بودم اوایل ژانویه، با وزارت امور خارجه اونجا صحبت کردم. چیزی که مهمه اینه که بحث ریزش اگزیت نیروهای انتظامی نیست. بحث ریزش یه بحثایی که باید انجام بشه که ما بتونیم هر چه زودتر به مقصدمون برسیم. ولی ترکیب توییتی که انجام شده بود درست منظور رو نمیرسوند و من رو اون حساسیت یکم خرج دادم که چرا توییت درست ترکیب نشده بود و توییت رو یکم زیر سوال بردم. قبول دارم یکم مبهم است اتفاقا توییت، به خصوص بخش آخرش میگه که باید سپاه پاسداران رو تشویق یا ترغیب بکنیم برای اینکه علیه رژیم دست به اقدام بزنه. اصلا چقدر چنین چیزی به نظرتون ممکن است با توجه به ساختار جمهوری اسلامی؟ در حال حاضر من رژیم و سپاه و یکسان میبینم، یعنی جدا کردنش از دید من خیلی سخته. ولی وقتی که خب سپاه پاسداران یه نهاد نیست، چندین نهاد مختلفی که مشکلات داخلی بین خودشون وجود داره و اگه ما بتونیم یه اگزیت استراتژی بسازیم و ببریم جلو، باعث میشه که این ریزش ها بتونه گسترش پیدا بکنه و زودتر نیروهای انتظامی از هم بپروشن که مردم ایران بتونن به آزادیشون برسن. یعنی تا این حد من کاملا درک میکنم طرز فکر رو، ولی چیزی که روی اکشنی که نشون دادم رو ترکیب کلمات انتخاب شده بود. ولی متن خود آرتیکل رو میخوندید بیشتر آدم میتونست درک بکنه که منظور ایشون چی بود. و دوباره برگردیم به بحث تحریم ها. همونطور که پیشترم گفتم به نظر نمیاد الان هیچ کس از مقامات ارشد سپاه پاسداران باشه که در یکی از فهرست‌های تحریمی چه اتحادیه اروپا چه بریتانیا و آمریکا اسمش رو نشدید. چه اقدام دیگری به نظر شما از اینجا به بعد میتونن دولت‌های به خصوص غربی بکنن برای فشار بیشتر بر سپاه؟ دو قسمت. یه قسمتش اینه که این پوش آخری که نیازه که کاملا و علنا امروز بریتانیا به یه شکلی این حرف رو زد که سپاه پاسداران تو لیست ترورمون هست، تحریم کامل. ولی خب دقیقا این کلمه رک نگفتن. اروپا هم یه قدم دیگه باید بره جلو. ولی از همه مهمتر و تو این چند ماه قصد شخص من همین بوده که از طریق تروریست اعلام کردن سپاه پاسداران یه سری ابزار جدید بتونیم استفاده کنیم که بریم سراغ سانکشن کامپلاینس، که بتونیم اینفراستراکچر سپاه رو ضعیف بکنیم. وگرنه خود سپاه تروریست اعلام شدن یا نه، این میشه سکندری. ابزاری که با اون میاد اون مهمه که ما رو بتونه نزدیکتر بکنه به ضعیف کردن رژیم، که در درونشون بتونن ریزش به یه شکلی باشه که ما رو به نتیجه برسونه. ممنونم از شما علیرضا آخوندی، عضو پارلمان سوئد از استکهلم با ما. ساعتی پیش اسرائیل دوباره به مواضع نیروهای مورد حمایت ایران در سوریه حمله کرد. این بار در منطقه قنیطره در نزدیکی بلندی‌های جولان. مقامات اسرائیلی به ویژه وزیر دفاع این کشور در هفته‌های اخیر بارها گفتند اسرائیل به حملات سازمان یافتش به مواضع و تجهیزات نیروهای ایرانی در منطقه ادامه میده. به گفته یوآف گالانت، اسرائیل به ایران اجازه نمیده نیروهاشو در سوریه مستقر کنه. فرزیم ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا به ما پیوسته. آقای ندیمی، من دیدم زمزمه‌های از این هستش که شاید اسرائیل خودش رو داره آماده میکنه برای یک رویارویی جدی در منطقه. چقدر به نظرتون فقط سرخط رسانه‌ایه؟ چقدر ممکنه یک اتفاق جدی باشه که محتمله؟ خب اسرائیل داره واقعا خودش رو آماده میکنه تا در صورت لزوم یک حمله نظامی بسیار جدی به تاسیسات هسته ایران انجام بده. البته ترجیح میده که این کار با در درجه اول به وسیله آمریکا یا با همکاری نزدیک آمریکا انجام بگیره. ولی من فکر نمی‌کنم، خود اسرائیلی‌ها هم میدونن که این احتمال بسیار ضعیفی هستش که آمریکا درگیر بکنه خودش رو در این شرایط در یک
چنین حمله به ایران که احتمال بروز یک جنگ جدید در منطقه خاورمیانه رو به دنبال خواهد داشت و در نتیجه اسرائیل داره پلن بی رو آماده میکنه که این پلن بی انجام این حملات به طور کاملا یک جانبه از طرف خودش است. البته میدونه که اگر آمریکایی‌ها بخوان جلوی اسرائیل رو بگیرن از اجرای چنین حمله این کار میتونن انجام بدن، ولی امیدوار هستن که بتونن در نهایت موافقت ضمنی آمریکایی‌ها رو به دست بیارن و بتونن پلن بی خودشون اجرا بکنن و این پلن بی اونطوری که خود اسرائیلی‌ها انتظارش رو دارن یک عملیات بسیار از خیلی جهات منحصر به فرد خواهد بود که شاید بشه گفتش که مهمترین عملیات نیروی هوایی اسرائیل در تاریخش خواهد. چقدر فکر می‌کنید که این بضاعت، این امکان الان برای اسرائیلی‌ها وجود داره؟ چون حالا بلندپروازی حمله احتمالی به ایران رو بذاریم کنار، همین درگیری اخیر در اسرائیل از سمت لبنان واکنش چندان تندی نبود. یعنی خیلی فکر می‌کنن شاید وارد جنگ تمام عیار بشن با حزب الله دست کم در لبنان، ولی یک مقدار حمله به نوار غزه، یک مقدار به مواضع حزب الله، درگیری جدی به نظر نمیاد که صورت گرفت. خیر، به نظر میرسه که اسرائیل و حزب الله لبنان به این نوعی بازدارندگی دو جانبه رسیدن از سال 2006 و اینو حفظ کردن. حتی بعضی از رهبران اسرائیل میگن که اگر ما حتی بتونیم فرصت کشتن نصرالله هم به دست بیاریم این کارو نمی‌کنیم، به خاطر اینکه الان ما میدونیم نصرالله چه رفتاری داره، درک میکنه موضوع بازدارندگی و این خطری که میتونه لبنان رو در بر بگیره اگر حرکت عجیبی. خب اگر این درک مشترک وجود داره، اون راکت پرانی ها چه بود به اسرائیل؟ ببینید، خب البته هر دو طرف سعی میکنن که این خط دروازه رو به سمت همدیگه حرکت بدن و بتونن که این سطح تحمل یا اون میزان تحمل دو طرف رو درک بکنن تا در صورتی که کار به جای باری کشید بتونن حداکثر استفاده رو ببرن. در لبنان این حمله به وسیله ظاهراً به وسیله نیروهای حماس در اون کشور انجام گرفته، با مسلما بدون اجازه و بدون آگاهی حزب الله این کار انجام. اصلا هم موقع دیدار داشتم، همون دیدارم که بله آقای هنیه در لبنان حضور داشت و اینو اسرائیلی‌ها خوب میدونستن، ولی با وجود این اسرائیل سعی کرد که خویشتن‌داری به خرج بده، حملات محدودی انجام بده به صرفاً راکت‌های حماس، ولی از طرف دیگه حزب الله همین اقدامی انجام نداد. اگه یادتون باشه چندی پیش نصرالله قول داده بود که هر گونه حمله‌ای از طرف اسرائیل به داخل جنوب لبنان با واکنش خرد کننده حزب الله روبرو خواهد شد، ولی ما دیدیم که این کار انجام نشد. همه اینها طبیعتاً گره خورده به بلندپروازی‌های هسته‌ای ایران. یک وضعیت نامشخصی الان وجود داره که یک برنامه هسته ایران به کجا خواهد رفت، دو واکنش جامعه جهانی چه خواهد بود و شاید سومی که واکنش اسرائیلی‌ها چه میتونه باشه. در همین برنامه بارها با خود شما صحبت کردیم که چقدر ایران به ساخت سلاح هسته‌ای نزدیک، تحلیل‌های مختلفی وجود داره، ولی چقدر به نظرتون ایران همچنان تلاش خواهد کرد که برنامه هسته‌ایش رو توسعه بده در خلأ یک توافق بین‌المللی؟ خب اگر این توافق به دست نیاد، اگر همچنان روابط جمهوری اسلامی با کشورهای جهانی، جامعه بین‌المللی همچنان تیر و تار باشه، این احتمال وجود داره که بالاخره. همینجا پرانتز باز بکنم، یه راپروشمانی دارم با بعضی کشورهای منطقه ولی میکنم مثل همین عربستان. ببین من حالا یه سری تئوری های من در رابطه با بازسازی روابط با عربستان دارم که شاید یک جنبه اتمی هم داشته باشه. یعنی اگر یک تئوری هست، یک دیدگاه هست در تئوری روابط بین‌الملل که اگر شما نمیتونید با دشمنتون بجنگین، حداقل باش دوست بشین، نزدیک بشین بهش. شاید اگر دوستتون و دشمنتون از دوستتون به خودتون نزدیکتر نگه دارین. شاید واقعا به این نتیجه رسیده باشه عربستان سعودی که اگر واقعا بخواد تهدید برنامه هسته ایران رو از پیش برداره، شاید نزدیک شدن با جمهوری اسلامی از این جنبه، به غیر از مسائل دیپلماتیک به کنار و به نوعی همکاری با برنامه، اینطور نیست برای ایالات متحده، برای شرکای دیگر منطقه‌ای، برای کل منطقه نگران کننده است. این نکته رو در نظر بگیریم که درسته که از نظر منطقه‌ای اسرائیل، عربستان و ایران از نظر هسته‌ای بسیار نگرانی‌های زیادی عربستان داشته از برنامه هسته ایران، ولی نکته رو باید نظر داشته باشید که برنامه هسته عربستان و اون طرح‌هایی که برای غنی‌سازی داره
و استفاده از اورانیوم غنی شده در نیروگاه خودش بسیار نزدیک از شبیه برنامه هسته ایران هست. و حتی صحبت‌هایی بوده که در گذشته شبکه ایکیو خان که به ایران هم کمک کرده، به عربستان هم کمک کرده. پس این من اگه درست ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم، درست متوجه شده باشم، این تئوری که دارید مطرح می‌کنید این هستش که شاید عربستان سعودی مقاماتش به این نتیجه رسیدن که ممکنه ایران هسته‌ای بشه، با یک ایران هسته‌ای به توافق برسیم. با یک ایران هسته‌ای به توافق برسیم و چه بسا که بتونیم ما همکاری هسته‌ای ایران رو داشته باشیم برای اینکه شاید به نوعی در همکاری ایران به غنی‌سازی اورانیوم در خود عربستان سعودی کمک بکنه. شاید یک توان مالی عربستان بتونه به برنامه هسته ایران کمک بکنه تا تهدید هسته ایران از این سمت به این شکل بتونن به طور کامل علیه خودشون بردارن. اگر نتونن که به روش‌های نظامی این تهدید رو حذف بکنن، چه بسا که با یک همکاری بلند مدت هسته‌ای با جمهوری اسلامی میتونن این تهدید رو بردارن. به هر حال این تئوریه دیگه. یک تئوری. ولی اگر این تئوری درست باشه نشان از دلسردی اونها از آمریکا داره، اینطور نیست؟ کاملا. البته خب این چیز جدیدی نیست. ما میدونیم که الان مدتی هستش از اون زمانه حملات موشکی که حوثی‌ها می‌کردن به امارات و همینطور به عربستان این مسئله وجود داشته و مدتی هست که عربستان سعودی چندان به حمایت‌های ایالات متحده دلخوش دیگه نیست در منطقه و داره فکر میکنه که با نزدیک شدن به قدرتی مثل چین و همینطور با برداشته شدن سطح‌های روابط با جمهوری اسلامی میتونه این تهدید رو از طرف ایران برداره. ولی اگه برگردیم به مسئله اسرائیل و جنگ اسرائیل و احتمال جنگ اسرائیل و ایران، اینو باید در نظر داشت که فرمانده نیروی هوایی اسرائیل جنرال تومر بار در سال 2001 گفته بود که اگر جنگ آینده جنگ با ایران پیش بیاد ما 100% انتظار داریم که با حزب الله لبنان هم وارد جنگ بشیم و ما پاسخ خرد کننده‌ای به حزب الله لبنان خواهیم داد. پس انتظار اسرائیلیا دارند که جنگ آینده یک جنگ دو حداقل دو جبهه‌ای باشه و اگر این اتفاق بیفته شاید اسرائیل واقعا تصمیم بگیره که یک جنگی و مثل یک عملیاتی مثل سال 67 به صورت پیشگیرانه بخواد انجام بده و همزمان با حمله هوایی به اهدافی در داخل جمهوری اسلامی از اون طرف بخواد به حزب الله لبنان هم حملاتی انجام بده. ولی بسیار گسترده خواهد بود و اسرائیل باید یک آمادگی 100% نظامی داشته باشه، چون هر کدوم از اینا میتونه کاملا توان اسرائیل رو به خودش جلب بکنه. ممنونم از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی. آبهای دریای خزر بدل به شاهراهی برای انتقال مهمات و تجهیزات نظامی جمهوری اسلامی به روسیه شده. روزنامه وال استریت ژورنال گزارش داده که در 6 ماه گذشته ایران بیش از 300,000 خمپاره و 1 میلیون فشنگ از طریق دریای خزر به روسیه فرستاده. به گزارش وال استریت ژورنال آخرین محموله تسلیحاتی یک کشتی روسی حامل 1000 کانتینر با 2000 خمپاره بوده که 17 اسفند از بندر امیرآباد عازم بندر آستاراخان روسیه شده. روسیه از مهمات ساخت ایران برای تجهیز نیروهاش در جنگ اوکراین استفاده میکنه. سمیرا قرایی همکارم از مقابل کاخ سفید با ما. سمیرا، چقدر این نگرانی رو برای آمریکا زیاد کرده، به خصوص اینکه این مسیر از آبهای آزاد بین‌المللی عبور نمیکنه، از دریای خزر میره؟ ببین، نگرانی فرداد آنقدر زیاد بوده که در همین گزارش اختصاصی وال استریت ژورنال ما راجع به یک سفر مهم داریم میخونیم، سفر دریادار براد کوپر که رئیس نیروهای دریایی، در واقع همون ناوگان 5 نیروهای دریایی ایالات متحده مستقر در بحرین هست که به ترکمنستان رفته. بحث در اینه که در دریای خزر حالا چه به طریق دریایی چه به طریق هوایی این تسلیحات داره از جمهوری اسلامی به روسیه فرستاده میشه و به خاطر موقعیتی که دریای خزر داره ایالات متحده اگرچه که اطلاعاتی رو هم در رابطه با این فرستادن تسلیحات دریافت کرده اما کاری نمیتونه بکنه و این سفری که انجام شده به ترکمنستان از یکی از مقام‌های ارشد ایالات متحده که در جایی داره مأموریت خودش رو انجام میده که بارها ایالات متحده به دنبال توقیف تسلیحات ایران بوده که به سمت یمن میرفته. بارها ما شنیدیم که محموله‌های جمهوری اسلامی محموله‌های تسلیحاتی رو در
آبهای خلیج فارس به کمک همین ناوگان پنجم تونستن توقیف بکنن و حالا همین فرد که وظیفش این توقیف تسلیحات غیرقانونی جمهوری اسلامی ایران هست به ترکمنستان سفر میکنه تا ببینه چه راهی میشه پیدا کرد. آیا کشورهای سابق اتحاد جماهیر شوروی میتونن به ایالات متحده کمک بکنن تا جلوی این داد و ستد، این ارسال تسلیحات گرفته بشه یا نه؟ موردی که وال استریت ژورنال مشخصا بهش اشاره میکنه، خودت هم گفتی، به 17 اسفند برمیگرده. یک کشتی روسی بوده اومده به بندر امیرآباد در شمال ایران و حالا محموله 1000 کانتینر بوده. این رو بار زده، 6 روز روی آب بوده و بعد رسیده به آستاراخان و بعد هم هول و هوش شاید بشه گفت مثلا 10-15 روز بعد مجددا روسیه رو ترک کرده و باز به ایران آمده. یک بار در یکی از بنادر ایران، یک روز در یکی از بنادر ایران بوده و مجددا به سمت روسیه رفته. ما نمیدونیم در اون یک روز آیا بارگیری انجام داده یا نه و گذشته از این حالا نقل و انتقال کشتی که این کشتی مشخصا نامش هست رسول گامزاتوف که یک شاعر روسی هست که بسیار معروفه در رابطه با ملی گرایی، شعرهای بسیار زیادی داره. خودش زیر مجموعه یک شرکتیه که 13 تانکر داره که کارشون قاچاق تسلیحات به روسیه است در حال حاضر. خب حالا پس یک بحث دریایی است و بعد وال استریت ژورنال میگه گذشته از این بحث هواپیماهای باربری هم هست که مشخصا خاک ایران رو ترک میکنن میرن به روسیه و پیشتر هم اسکای نیوز این رو گفته بود. ببین در کلیت ما در این ماها مدام راجع به پهپاد صحبت کردیم، ارسال پهپادهای جمهوری اسلامی به روسیه که از چه طریقه؟ خب بخشش از همین دریای خزر بود. الان داریم راجع به فشنگ صحبت میکنیم، راجع به خمپاره صحبت میکنیم، تسلیحاتی که به شدت در اوکراین مورد نیازه. ایالات متحده یک پرونده‌ای رو به دادگاه برده که بتونه اون تسلیحات جمهوری اسلامی که در خلیج فارس توقیف کرده داشته میرفته سمت حوثی‌ها بیاد اونها رو مالکیتش رو به دست بگیره و بده به دست اوکراین، چون اوکراین میدونیم که به هر حال ذخایر تسلیحاتیش کم شده. مدارکی که پنتاگون چندی پیش ازش افشا شد این رو نشون میداد و حالا در این بحبوح هست که میبینیم یک منطقه آبی وجود داره که ایالات متحده هم چندان نمیتونه بهش نظارت داشته باشه و از این طریق جمهوری اسلامی و روسیه دارن با هم همکاری تسلیحاتی خودشون رو افزایش میدن. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از داخل کاخ سفید با ما. در نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد آنتونیو گوترش دبیرکل این سازمان از روسیه انتقاد کرد و گفت مسکو با حمله به اوکراین ویرانی و درد و رنج بزرگی رو به مردم این کشور تحمیل کرده. آقای گوترش در این نشست هشدار داد خطر مناقشه به دلیل ماجراجویی یا خطای محاسبه هیچ وقت به اندازه حالا شدید نبوده. ما با بحران‌های بی‌سابقه و در هم تنیده‌ای روبرو هستیم و در این شرایط پرالتهاب سازمان ملل متحد بیش از هر زمان دیگری از زمان تأسیس خود تحت فشار است. از لحاظ تاریخی تنش‌ها بین قدرت‌های بزرگ در اوج خود است و خطر درگیری بین آنها بر اثر یک اشتباه محاسباتی یا حتی یک تصادف وجود دارد. تهاجم نظامی روسیه به اوکراین با نقض منشور سازمان ملل متحد و قوانین بین‌المللی باعث رنج و ویرانی عظیم این کشور و مردم آن شده و بار سنگینی را بر اقتصاد جهانی که در مرحله گذار از تبعات همه‌گیری کووید 19 بوده وارد کرده است. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، در همین جلسه امروز خیلی روشن بود که تنش جدی بین طرف‌های غربی و روسیه وجود داره. دقیقا همینطوره فرداد. امروز در جلسه‌ای که برگزار شد به وضوح میشد حس کرد تنشی که بین کشورهای غربی و روسیه وجود داره، مخصوصا میان روسیه و ایالات متحده آمریکا. و این فرداد قبل از اینکه این جلسه امروز برگزار بشه با حضور سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه که به خاطر همین جلسه از روسیه به نیویورک اومده بود، قبلا کشورهای عضو شورای امنیت در مورد ریاست دوره‌ای روسیه ابراز نگرانی کرده بودند. اونا میگفتن که روسیه از این ماه که ریاست شورای امنیت رو به عهده داره میتونه به خاطر پروموت کردن آجندای خودش استفاده بکنه و همچنین کشورها نگران بودن که کشوری که قوانین بین‌المللی رو نقض کرده و با یک تهاجم غیر نظامی به اوکراین حمله کرده و منشور سازمان ملل رو نقض کرده نباید ریاست شورای امنیت رو به عهده بگیره. ولی امروز
امروز روسیه یک جلسه رو برگزار کرد با هدف تاثیرگذاری چند جانبه گرایی با دفاع از اصول بنیادی منشور سازمان ملل که در اون سرگئی لاوروف سخنرانی کرد و در سخنرانی خودش او در مورد نظم جهانی حرف زد و از نظم جهانی انتقاد کرد و گفت که ما نمیدونیم کی ایالات متحده آمریکا رو رئیس جهان مقرر کرده. و در این جلسه یک اتفاق عجیب دیگه هم که رخ داد که از نظر رسانه‌ها اتفاقا عجیب بود این بود که دبیر کل سازمان ملل در کنار وزیر خارجه روسیه نشست و از تهاجم روسیه حرف زد، تهاجم غیرقانونی روسیه که تأثیر بسیار زیادی بر روی اقتصاد جهانی داشته. همچنین همونطور که تو گفتی و ما از دبیر کل سازمان ملل شنیدیم اینکه چطور تنش بین قدرت‌های بزرگ جهانی افزایش پیدا کرده. در مقابل سخنرانی وزیر خارجه روسیه سفیر دائم آمریکا با استناد به منشور سازمان ملل که منشور سازمان ملل رو هم در دست داشت با اشاره به ماده اول و دوم منشور سازمان ملل انتقاد کرد از روسیه و متهم کرد روسیه رو به نقض منشور سازمان ملل و قوانین بین المللی. بریتانیا و فرانسه هم انتقاد کردند از روسیه. همچنین گفتند نماینده دائم فرانسه گفت که روسیه داره از جمهوری اسلامی ایران پهپاد خریداری میکنه و استفادهش میکنه در اوکراین و او گفت که روسیه داره قطعنامه‌های شورای امنیت رو نقض میکنه و همچنین کودکان اوکراینی رو به طور غیرقانونی دپورت میکنه به روسیه. همچنین ما سخنرانی سفیر جمهوری اسلامی رو داشتیم که او هم سخنرانی عجیبی داشت و در سخنرانی خودش گفت که کشورها باید در مورد مسائل حقوق بشری تلاش بکنن و در مورد آزادی ها و همچنین ایالات متحده آمریکا رو دوباره متهم کرد و گفت که از برجام خارج شده و همچنین گفت که کشورها باید به مرزهای بین المللی خودشون احترام بذارن. ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. به گزارش روزنامه ایلند ایندیپندنت، دنیل کیناهان رئیس یکی از کارتل‌های مواد مخدر اروپا از دبی به ایران گریخته. آقای کیناهان متهم به ارتکاب جرایم مختلفی از جمله قتل، پولشویی و خرید و فروش مواد مخدر و اسلحه بوده و تحت تعقیب پلیس بین‌الملل. برای هر گونه اطلاعاتی درباره او 5 میلیون دلار جایزه تعیین شده. کیناهان که مالک یک شرکت مدیریت بوکس و سالن ورزشی در اسپانیا بود، مشاور شخصی تایسون فیوری، قهرمان سنگین وزن جهان هم بوده. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت با مزاق معماریان چند روزی هستش که رسانه ایرلندی دارن به این خبر میپردازن، شبیه فیلم‌های جنایی میمونه. چقدر اصلا ممکن هست و چه کار همچین فردی میتونه در ایران بکنه؟ چطور میتونه به زندگیش ادامه بده؟ سوال خیلی مهمی هست. به هر حال فردی که در طی 2 دهه گذشته اسمش گره خورده به مواد مخدر، به جنایت، به قتل، کسی که براش 5 میلیون دلار جایزه تعیین کردن و الان به هر حال یک جوری در حاشیه گذاشته شده، در منگنه قرار گرفته شده و گفته میشه که به ایران رفته. به هر حال در طی سالهای گذشته اسم بخش‌هایی از به هر حال نیروی سپاه قدس یا قسمت برومرزی سپاه پاسداران خورده به موضوع مواد مخدر و مواردی از این دست و از این جهت این شایعه ها رو ایجاد میکنه که احتمالاً دنیل کیناهان به هر حال یک کانکشن هایی داشته، یک ارتباطاتی داشته، یک به هر حال تحلیلی داشته در خصوص این که اگر که بخواد بره به ایران اون موقع با استرداد مواجه نخواهد شد و به هر حال اون چیزی که من در این میتونم فقط ببینم در این ماجرا که چرا ایران ممکن انتخاب کرده باشه همین هستش که به هر حال اون کاری که درش بوده به هر حال در بازار بین‌المللی، چون هم در اروپا خیلی فعال بوده در حوزه مواد مخدر، هم در قسمت بخش غربی آفریقا، جایی که به هر حال گفته میشه که گروه‌های متصل به ایران اونها هم فعالیتی رو در آفریقا دارن. بنابراین اگر بشه فقط یک ارتباط ایجاد کرد که چرا این یعنی ایران یا بخشی از حکومت ایران چجوری مرتبط میشن با یک کسی مثل دنیل کیناهان، به نظر من همین نقطه خواهد بود.
این تابعیتش هم جالبه دیگه، بالاخره ایرلندی است، یعنی اگر یه نفر عضو حزب الله باشه یا القاعده باشه، بالاخره گروه‌های اسلامگرا باشه، میشه شاید بیشتر فهمید که به ایران بخواد پناه ببره. اما من حضور ذهن ندارم، نمیدونم شما اگر به یاد دارید یا نه، که مجرم بین‌المللی غربی برای گریز از دستگیر شدن توسط مقامات اروپایی یا آمریکایی به ایران گریخته باشه. معمولا آمریکای جنوبی میرن، بعضی کشورهای آسیایی میرن، یا اگر مثلا شهروند فرض کنید فرانسه باشن میرن به فرانسه که استرداد نداره به ایالات متحده. به ایران من به یاد ندارم مجرمی رفته باشه تا به حال. کاملا همینطور است، بسیار نامتعارف است. به خاطر همین هستش که من به نظر میرسه که حتما یک رابطه‌ای وجود داره، یک به هر حال چیزی هستش که وصل میکنه کاناهان رو به ایران و تحلیلش این بود که به هر حال همونطور که شما گفتیم به جای گزینه‌های مثل آمریکای لاتین که به هر حال در اونجا هم پایگاه داشتن، در برزیل کلی مستقلات داشتن و آدم داشتن اون طرفا، به جای اون به ایران در واقع سفر کنه، یعنی در واقع اونجا بره. یک مسئله دیگه هم هست، این هستش که به هر حال رابطه ایران با کشورهای غربی رابطه گرگومیشی هستش و اون 5 میلیون دلاری که دولت آمریکا براش جایزه تعیین کرده به هر حال مسئله هستش که میدونن که رابطه ایران با آمریکا رابطه خوبی نیستش و شاید یکی از تحلیلایی که وجود داشته این بود که براشون که به هر حال اگه ایران بره درصد این که بخواد، یعنی احتمال این که بخواد که دولت ایران تحویلش بده دولت آمریکا کمتر خواهد بود. بنابراین این مسئله است که به نظر من در طی روزهای آینده حتما درش بیشتر خواهیم شنید، چون مسئله مهمی است، کسی هستش که هم اروپایی هم آمریکایی‌ها دنبالش هستن به خاطر میزان فعالیتی که در اروپا داشته و در جای دیگه دنیا و از این جهت قطعا ما بیشتر خواهیم شنید که دلیلش که این دلیل این که چرا رفته ایران چه خواهد بوده. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. گروهی از خانواده‌های اعدام شدگان دهه 60 در ادامه تلاششون برای اخراج محمد جعفر محلاتی، نماینده سابق ایران در سازمان ملل، از کالج اوبرلین با 10 قانونگذار ایالتی اوهایو دیدار میکنن. اونها آقای محلاتی رو متهم به لاپوشانی اعدام‌های دسته جمعی سال 67 میکنن. تلاش برای برکناری نماینده سابق جمهوری اسلامی در سازمان ملل که در کالج اوبرلین مطالعات اسلامی درس میده از سال 2020 شروع شده. لادن بازرگان، عضو شورای انقلابی دادخواهان از کالیفرنیا. بامباسخان بازرگان، میدونم که الان مدتی است که بسیاری از دادخواهان چنین درخواستی رو دارن ولی به جایی نرسیده. چقدر امید دارید که مقامات این دانشگاه نظرشون رو عوض کنن؟ بله، با سلام و درود به همه بینندگانتون. ما 2 سال و نیمه که داریم روی این کار تلاش می‌کنیم، موفقیت‌های بسیاری داشتیم. دانشجویان این دانشگاه کلاس‌های این آقا رو بایکوت کردن، به کلاساش نمیرن، کلاساش این ترم تمام کنسل شده، مجبور شدن بذارنش برای کار دفتری به عنوان یا دفتردار. یک سری برنامه‌های ترتیب داد، 4 تا سخنران دعوت کرد، ما با سخنران‌ها تماس گرفتیم، 3 تا از اونها کنسل کردن و به برنامه نرفتن و الان هم در واقع در شهر یه جورایی فراریه و ما فردا داریم میریم که با یک سری نمایندگان ایالت اوهایو صحبت بکنیم که جلوی دادن پول به این دانشگاه رو بگیریم. روز جمعه هم جلوی دانشگاه مجددا تظاهرات خواهیم کرد و اعتراض خواهیم کرد که این آقا هنوز داره اونجا به عنوان استاد کار میکنه و مطمئنیم که به پیروزی خواهیم رسید. تا به حال دانشگاه بهتون جوابی داده که چرا او رو همچنان در کادرشون نگه داشتن؟ دانشگاه هرگز به ما پاسخ مستقیمی نداده و به قول خودشون یه تحقیقات ننگین داخلی کردن که میگن که این آقا از کشتار 67 اطلاعی نداشته، ولی گزارش سازمان عفو بین‌الملل دقیقاً توضیح داده که این آقا به دلیل سفیر بودن باید میدانسته و حتی اگر نمیدانسته هم ایشون رو از اتهام مبرا نمیکنه. و مسئله واقعی اینجاست که به خاطر قوانینی که آمریکا داره، بعد از 10 سال کسی که 10 سال استادانی که 10 سال در دانشگاه تدریس میکنن، به خاطر اینکه بتونن آزادی بیان داشته باشن و آزادی تدریس و اینها، بهش میگن تنر، اجازه نمیدن که دیگه اخراج بشن. این آقا متاسفانه داره از یک همچین موهبتی استفاده میکنه و دانشگاه در واقع توی موقعیتی قرار گرفته که نمیدونه چطوری میتونه که اخراجش بکنه. ولی فشارها و نتیجه خواهد داد، چون استادان دانشگاه الان دارن با ما همکاری میکنن و همه معترضن از داشتن یک همچین همکاری و امیدواریم که به زودی به موفقیت برسیم. ممنونم از شما. لادن بازرگان، عضو شورای انقلابی دادخواهان از کالیفرنیا با ما. انتشار یک ویدیو از مرگ یک زن 59 ساله در باغ شاهزاده ماهان کرمان که بعد از نزاع بین افراد بسیجی و گردشگران بر سر تحمیل حجاب اجباری رخ داده، واکنش‌های گسترده‌ای در شبکه‌های اجتماعی برانگیخته. گفته شده این شهروند از ترس و اضطراب درگیری دچار ایست قلبی شده و بعد از انتقال به بیمارستان
فوت کرده. سنگ میزنن بچه بشین آشغال بی غیرت سمیرا بشین من اینجا من هستم داره فیلم میگیره میگه فیلم میگیرم پس چی؟ حق غلطی دلت خواست بکنی؟ بیشرف بمیرن. همکارم ماهرخ غلامحسین پور اینجا در استودیو با ماست. پیش از هر چیز چه جزئیات بیشتری در مورد نحوه فوت این خانم میدونیم؟ فرداد، این اتفاق تو باغ شازده در 2 مایلی شهر ماهان رخ داد، 2 کیلومتری شهر ماهان رخ داده. اینجور که من زیر و رو کردم اطلاعات موجود رو در جاهایی که منتشر شده، گویا یه اتوبوس از بسیجی هایی که از ساکن سیستان و بلوچستان بودن، راهی بازدید از مزار قاسم سلیمانی بودن، اونجا توقف میکنن چون این باغ تو مسیر واقع شده. همزمان موقعی که متوقف میشن درگیر میشن با بانوانی که تن به حجاب اجباری ندادن. درگیری در ابتدا درگیری لفظی بوده، یواش یواش مردمی که تو اون منطقه بودن وارد درگیری میشن به هواخواهی از خانم‌هایی که در واقع مایل نبودن تن به حجاب اجباری بدن. حتی یه تعدادی از مردم حاضر در محل حمله میکنن به اتوبوس بسیجی‌ها و شیشه ها رو میشکنن. این خانم که یک بانوی 59 ساله اهل جاس که استان هرمزگان بوده و به همراه فرزندانش و نوش اونجا برای استراحت و شادی و تفریح اومده بوده، از هراس این درگیری دچار سکته قلبی میشه، ایست قلبی میشه و همونجا جا به جا به اصطلاح میفته. نیروهای اورژانس دیر در محل حاضر میشن و اینقدر درگیری بالا بوده که به نظر میاد که به گفته خود فرماندار کرمان 2 آقای 44 ساله و 38 سالم تو جریان این درگیری یه جورایی مصدوم میشن و به مراکز درمانی منتقل میشن. میخوام به یه نکته اشاره کنم فرداد قبل از اینکه ادامه بدم به جزئیات این ماجرا. خب این مسائل نشون میده که در واقع نگاه افکار عمومی به موضوع حجاب اجباری خیلی تغییر کرده، کما اینکه ما فقط اینو تو لایه‌های پایین جامعه نمیبینیم، ما حتی در طبقه الیت، طبقه‌ای که راهی زندان شدن، یعنی در واقع رفتن بها دادن و الان برگشتن از زندان، درست در لحظه‌ای که پاشون از اون سوی زندان به بیرون میذارن، ما این در واقع بی‌اعتنایی به مسئله حجاب اجباری رو میبینیم. عاطفه شماسی از زندان سپیدار یا ترانه علی دوستی، نرگس محمدی، سپیده قلیان و بسیاری از اینها. همین امروز خانم سمانه اصغری، فعال حقوق کودک و زنان و دانشجوی دانشگاه خوارزمی، از زندان قرچک ورامین آزاد شد. من نمیدونم که میتونیم اجازه میدیم ویدیو رو ببینیم با هم دیگه، بعد من برای توضیح میدم در مورد سمانه. حتما. شگفت انگیزه، نه فقط خودش، کسایی که به پیشوازش هم رفتن بدون حجاب بودن. اتفاقی که از همکارانم پیشترین رو بر من فرستاد و بسیار متعجب بوده از رویکردی که الان
بسیاری از زنان در ایران دارن نشون میدن. برگردیم به اون داستان کرمان‌های مقامات، هیچ واکنشی نشون دادن، چیزی گفتن؟ بله فرداد، در ابتدا این مطلب و این ویدیو رو رویداد 24 منتشر کرد بدون اینکه اشاره‌ای بکنه که این درگیری بین یه تعداد نیروی بسیجی و مردم عادی بوده. ویدیویی که توی رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی منتشر شده نشون میده که این ویدیو از داخل خود اتوبوس بسیجی‌ها گرفته شده، به خاطر اینکه ما زمانی که مردم میرن در حمایت از زنانی که حجاب ندارن یا تن به حجاب نمیدن، ما صدای فردی رو که پشت دوربین هست و داره میگه بی غیرت بی غیرت میشنویم، یعنی میدونیم که ویدیو از اونجا گرفته شده. همون بسیجایی که از سیستان بلوچستان اومده. بله در واقع هم خود کسی که فوت کرده، خانمی که فوت کرده و هم بسیجی‌ها هیچ کدوم محلی نبودن، از دو تا دقیقاً فرماندار کرمان هم به همین اشاره کرده که نزاع بین دو گروه از مردم با انگیزه های شخصی رخ داده، یعنی توضیح نداده که اینا یه تعداد بسیجی بودن، انگیزه مسئله حجاب بوده، ماجرا اصلا چی بوده، هویت این خانم رو هم آشکار نکرده. یه سری تناقض‌هایی هم در انتشار این اخبار هست. مثلا خود فرماندار کرمان گفته این خانم 59 ساله بوده، در حالی که رئیس اورژانس مراقبت‌های پزشکی کرمان گفته این خانم 72 ساله بوده. اشاره‌ای در رسانه‌های محلی به انگیزه و اتفاقی که چی بوده نشده، فقط در سطح به اصطلاح درگیری بین دو گروه از مردم ماجرا رو تقلیل دادن. یه جورایی به شکل دردناک یادآور خود داستان مهسا امینیه. فرداد، من به عنوان روزنامه‌نگاری که به هر حال نسبت به اخبار حوزه زنان همیشه حساس بودم، میتونم به جرئت بهت بگم بی‌اعتنایی به موضوع حجاب اجباری، به این قوانین سختگیرانه‌ای که همین اواخر هم دیدیم احمد رضا رادان چقدر تهدید کرد به وجود دوربین‌ها و شناسایی افرادی که به هر حال حجاب رو اختیار نکردن، ولی به جرئت میتونم بگم یک حرکت یگانه و شجاعانه در طول 44 سال اخیر بوده. یعنی میتونیم ما موضوع بی‌اعتنایی افکار عمومی و ذهن جامعه رو به مسئله پوشش اجباری دقیقاً به قبل از این اتفاقات و بعد از این اتفاقات، یعنی قبل از جنبش مهسا و بعد از جنبش مهسا تقسیم کنیم. ممنونم از تو ماهرخ غلامحسین‌پور، همکارم اینجا در استودیو. و ممنون از شما که بیننده ایران اینترنشنال هستید و بعد از وقفه تقریبا 2 ماهه بیننده برنامه 24. برنامه ما فردا هم از همین شبکه همین ساعت 11 شب به وقت تهران پخش خواهد شد. فعلا در روزهای پیش رو برنامه ما ساعت 11 شب خواهد بود. ممنون از همراهیتون. خبرهای بیشتر رو هم میتونید در وبسایت ما دنبال کنید. نشانی ما رو میدونید ایراnintel.com. برنامه رو با تصاویری از کنگره آمریکا همینجا در واشنگتن دی سی به پایان میبریم.